بکن. ماشي بس أنا يا یعنی sen söylüyorsan در دسترس نمی‌باشد. من در تماسشون دسترس معطلی نیست. پیامک بس هم بیاورید تمام بعد إيماية إيمان جانا نبوي ما بوليس خلينا تكلم مثلا طب يا مدام برا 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 خلاص زعل اللي ما دعوة ما دعوة فقط بس من بیاورم من دیگه چی میگم چه دوباره آگام برن آوردن نریم رفتیم السلام عليكم وما يزالوا دقيق فيكم برافو لا بابا إيمان غير متعس لا بابا اذا جارنا تكلم زارا یا خدا چی شد زارا Star sesini ne? Bay çıkın ito. آه صبح خیلی باد اومد طوفان شدید بود استخوان جلوی اینو نرم صادر بانزون می تمام رفتم به در تشعر کنم دوام بعد صادر باره تعطه و همه سی عملش بعدش خیلی شدید واقعا خانم در سخت خانم در الان داخلی انشیده بوده اما روز اول صادر بیاوردم زنیم میره بهتر آمد ما فکر کردیم یه ساخت سازی انجام میدیم سید واقعا نه هوا بارونیه ساخت ساز کردی کو در آمد من نمیز در آمد نه ساخت ساز داشته بود حتی پیش خود خوشاد آیان میرن واقعا خود کار چی میدم میداز زنی نزید آقای پراتو نه باید بیا رو زاید بری کن زن جمع بزن موقع بران سینه همه خونه میداد یا نجات نکنه دوست زنی دارش تقیبش نچردم سی چرد هیچ ما را این تعقیب شد نگه میشه خانم زارا کلنت مو فداش بازم دست دادم ما خانم زارا من جران ها بیرون یعنی تا دور دیره میتونو دم صبح بعدش خیلی شدید دیدم منتها به قلیل صاف کنم صادر به هم همش بس کنیم واقعا خانم زارا باید دوش بیشتون بیشه زم شدیم الان اینم زیاد نه نستم چه بادی آیده صادر ایده بشی واقعا دوش هم بار سنجینی من خانم زارا بار سنجینی بزی یعنی 4 ماه دم باخوش صبح صادر برداشت شوی مخبلا بادی اومد اصلا دم صبح حکسان خانه تشکر کنه بوده درکه اساسا داخل الان ما برن زازاشو کنیم یعنی زیر بارون خیسی بون زیر برف بارون با خیسی همینه بسین منم دومنش ده این نیسته شل بو
تمپراتور به صادر اضافه ببینین رو سعی میکنم تکرار تالا شو میلا کلام پاسگا برای زاد برو بس زاد برو باش الان دکتر تموم شده جفش تموم ها ها تا خورده دبتونیم ننجیش خوش نیست نظر خانم ما هم با کمک چریم که جفینا صاف شدیم خب خب وظیفه‌مه یه مقداری خاک این باب بشه بیرون و اساس الدراهم واقعا خانم در همه تو بار تا رو برده یک چه خبر داخل یا خدا واقعا آری آمر داخلش بیری کلخی صاحب بیرونی این بشه نیست خلاصی همه کام نابود بود لا من بدایم که چه چیزی تابع شده در خانم دارم تار صاف کنه تار داخل آوری یا تار صاف بیرده آن نیست نه
اتسابیره یا خدا خانم داره واقعا سخته. همه چی کامل رو تو داخلش از قند از نمچه از ادویه خانم در واقعا تادر زده او بیچه مثل ناسیتو
نه خانم سختی یعنی Allora bare ja klein rondoen. همون اول باغ قبل از برف بارون با چادر ببین داخل میقار. بعد شدید زمان بعد بارون همین چادر بعد شدید دیده چادر بود منش خیلی شدید الان قبلی همینم داخل داخل سلام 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 سلامت سایت باید سایت دارد سرده صبح بارش ما وسیله دیگه باید داریم دارم که نه آسین آسین خبری میدم نزاسی نه داری جشن بکنم به عنوان آیامه دست دارم بیم بشینید داخل این شوتونه نه بکنیم بیم خراب بکنم سیاری بابا خراب نشوش تکنم که ایرو نبی این هم نیزاخت بشورم شو این شو بیرو بشورم شو تا دیندار بشه بعد میشورم بین داخل بشوریم بیم همیشی فیل همون و مالم با خطرنا شدم بگم الان ده صبح زید طوفان شدید و قبلی سال بیاد میبزنیم داخل ما گفتم خان درستش کنه خان آمادش کنه بین داخل بشین این تاتا شده هم داخل خراب چه باز زندگی نابود بین داخل بشین آقا سین اول که بخوام یا این زن شکری
ما داخل شو طريقة راست میره. ما برام فهمی دارم دیدار هاي خاطر نه دارم دیدار عارفی دقیقا برای پلاستیکی بسونم چشون سرش بدروسي بس داخل بشي تعال انت شي عندهم صاد برا سعد من دهیتینی سیان دهیتینی داخل بشينين زي هاي الجاي موجود داخل صاد شوش آریامه میری آریامه میری بیری آقاسنا اینی خان دو برای داخل صادر بشینی سعدی وای آریامه نزدیم ماشي بس انا جاشني يعني ناش عادي سنت میداد میگفتیم چه به سراغش من داخل بیمارستان رو اومد اینو گشتم خیلی اصلا نبیرش ولی تنها دوش اصلا میرم نمیسراغ تو ایلا دوما دوش مولیته دوش اومد میرو نلشون خواهم من پدی سمزون گاز من پدی زری زنی چسی زری آریامه رو نیرم آریامه رو نیرم من مجبور برم خواهی گتسی؟ بر به رضایت بریم رسی؟ من موجوزی نشم مخصوصا من نشکن آبی نه اینکه بعد به اینکه به رضایت برید آریامه رو دام برو من قبول شدم که صبحی من بگم صبحی زنیم بزنی من بگم یعنی اون رو ها؟ آه زنش نزدی الان نه زنش نزدم دقیقا طریق اساسی لزن کنم بعد یرن دوشگاه ساعت بیره ها بارو مبین دم صبح بارومه شویومه ما دم صبح ده بیشترم الان تو برفی زنه خانم داره واقعا الان برف شدیدی زنه ببینید چه آیامته بوشی جیسه ها به اینم ها چون چی صادر برداشت به آریامه داخل تحت بیری اسم نابود بی آریامه اصلا این اساس لکامیدی با داخل صادر پیش کردم ما اومدش یا خورده تشعر کنم بیان تکنم من حتی زورتا همین باب شدیم کنم نه کسی نیست که مچم ساختات سوم پلاستیکی گوستری باید پلاستیکی اون سرش همین صادر بلومنشتن من سی اویز میتونم بعدا نتیجی یه سر کار بکن شاید کاری کنی آریامه رو بسونیم بینم خواهشت خب اگه من نگی دور زای بیده بسه دیدنت ها گزنگم بزن گزنگم بزن بیام دم پاسگاه لا آقای پراتو تصال بزنش نداری؟ نه با تابیان میره باید نه خانم دارم که زنگ ندارم گم شاید خوش بیا گم یا آن خمره ایندم پاسه با تا خون زنگش بزنه اینا بفرمون خانم دارم گوشینو بسون مشگوی تابیان میره این زیدی شما عوض شد دوش تیمو زیوی جیل عکس لاریام من داخل شدن چه فرستان شد سینا بران فرستادیسن واقعا از ما تشا خیلی سپاسگزارم اصلا خط میری ملا او در پشتی باش داشتیش بیا میرو تمام با صحبت کنیم اگه بین پاسگاه رندم پاسگاه اگه ایام میرو این آریامه بیام میری تا جام بگی بیام تا باشه بریم تا بریم مورد یا دیگه
سر هستو برفنگیزه برفنجاتی خیلی برشنده اون سال دیگه خوب برف زد میشه ها اون سال دیگه خوب برف بارون زد ها همینه برف آخری در نیست در دسترس زده نمیباشد. کشی نه حتی موی بودم دسترس نیست دیگه. خاطر خطی جلوتر گوشش بق میخوری. شاید جای بود چه خرید مخاطب در دسترس نمیباشد. تماس در شما از دسترس طریق نیست. پیامک به ایشان اعلام می‌گردد. آقای پرافر در دسترس نیست. برندن پاس جا؟ نه بازار ها؟ بابل همون منتظر باشیم تا بیا بگوشیم گوشه نه داشتم یا برای مورو سیستا بیا بریم او رو خند گوشی در دسترس نیست. دست من برام رو باید بروم کنه آزاد کنی. بس آریا میره نیاری. علاوه تو هشیاری دام خانم زهرا آقا بران آقا سینا میلاد آدم خطرناک چه فدکاری کاری نکنی چه مثلا هر روز تو بسونه آیامر نتون کاری میکنی شده من نیتم اون رو کمک کنم بدون سرش کن بعد با هم این نبودن پاسگان رو دادن نمیخوام موش میدادم اما من دادش دوشت گتسی یادم پاسگاه یا میرو لا بشی تا در غیب بزن بسار زای بود چه زنگ بزن شاید آنتنده ای ضعیف بود شاید وقتی میخنده تشی از جتسوی که نانسی کنه شن دایی بچه سرما خاطری نیستم کاش مثلا آریان میرمه بیارم بریم یا آجیان یا آمده یعنی زن شوی از هم خانه هیچ مخلوط آمده دی بازم بخاطر خدا نشوش کن چه آریان میرمه تیم ساچلش پیدا شد اومد چی؟ ساچلت میلاد پیدا شد میداد؟ وای یا خشن اونو پسنه نه میلاد میدادی؟ ها میلاد هم باشه خشن یا خدا آریامه همراه شو یا خدا ایشان بیانه در خانم در آواز ساعتتان نیمه در بس ما بيوري تعمل بعضين باش يا منتظر کنم میدارم شد دوباره کنی شد دوباره شد بک بایک شان نداره این داخل سعودی خب بعدنی ایجاد عبر این داخل فاسده ورده
يكون يا أخي أنت تنها برم تاکسی جونسی تو شاه به تعقیب میلاد تعقیب کنی. نه ما خون پویسر بمیشاد تاکسی سامان ما جینیا نه تاکسی اینجا نمی تا باشو بریم اونجا خواهد کن آقا سنا ابونه توی چی بود؟ دوباره زرد بود. این سرما دوباره زرد بحث ما یه تاکسی جدا نیم تاکسی ها خیلی ما پویسر تو دیم ما پویسر توی ما هر تو دونیم رفیق زنده یاد برم ما یه میشه تو برای نباش همراه باید ما بیه نه نیو خیلی الان منتظرمونه خانم دارم. الان چه چیزی نیست باید برد عربی هست عربی بدن پاسگاه عربی بدن پاسگاه هست معتدش کن تا مد پومبه بزرگ دستش کن صاحب کتابیام ریا هلا ایام هلا صاحب کو نه نیدارم ماشین چه هست ساعتش باید نه یه منتظرش باید بیه الان چه چی کنه تو صاحبش تا برای بعد خون ایما یه ما نگران نبوی ما پویسر توی چرا با چیه؟ این برف شیشانه یاری من ترسامون برم آقای پراتو خیلی نمو چیگی دستان های ترسامون برم روز باید برم بعد من برم خدای جایی که تا چون بزنم آجا میرم دنیا رو میرم سی نه ایام سب کو ها درنگ اونو سال ها اونو سال نه چه چی کنه برده ما این نه صابی میره داخل چیز داره نه این حتی شایی میتردم خطا اشکنی میلا اشکنی فقط ساسلش حسابی نه صرف کو اشکنی نکو اینو تمام بکنم محمد خالد آیامه پیدا خانم زدن اما کمش خواست که آیامه پیدا کنه نکو میدم نکو چه صحبت نکو من نخواستم برای پاسگاه چه غلطی کنی مثلا تا بیامدن برا خواهر زهر ما دنبال دعوا نیستم برا اشغال من نخواستم باید یه چی جوی زیرو اینو من بکنم شما بطه اینو دانتا رک کنم مکو ما دنبال دعوا نیستم بردی بیدم بردی خطرناک بردی من نخواستم من پاسگاه ادامه تا آشخال Dobrym, był. By to angowy, by co najszybciej. من صاحب زمان Elbette الان کار. صاحب خبور نه تعقیب
نکن چه ساعت ساعت دست ببینی ساعت راتم کرد راتم کرد شاید تاکم رکو اینو هم باید میام رفتم پاسگاه آسان پیاده سلام خیلی سیگار نکن میداده میخوام میخوام برم بیان تو فریبی میبرم دل خطه بودم تو طلب خبر بودم این ماشین فیلم مریه فیلم مریه من خدرام تبیرو من خدرام سیکو واسه تو من واسه بیاسوا برين سؤال اسم ميلايز غدن تكن برين درد نخیر خاله سلام علیکم آش خاله ایسانه دو ما چند تمام إذا خدمت الشرية بايك يا بداية من كرج سعيد دنيا ده وعلى ما يشاطي ما نتسوي شو ساختي بو سرقي أفينك أصلا عملت يا مساعد في بستری برد نجات تای داشتار رو باید اینه بخوام با من اگه بستری میخوام دویشون میخوام یه دونه خون میبرم بس میبرم بستری خودم میگه باید باید تیمارستان من هیچی نیست با تیمارستان هیچی نیست افغانستان طرف زمین بودن نه نیست دانی چی با این همه سختی با این همه مفاقات سرمای زمستون بخوری بنازم واقعا بنازم خام ایدونم تو تو خام تو بسم را کاشتی اختم مثل زونت بیده خوب کار بچه چینی در کار بوده اجه ریمون تا رضا من پاسکار رضا نوی نیسی نام صبح بمه شنبه بمه یعنی تو اونها هم بزه منو نریم؟ بمه برم دادگاه بلی تو در روزای دامه در آزاد شکره و اون بزه منو بلی باش رضاعت بده؟ باش رضایت دم ولی به خود شرمنده میتونم کنم هیچی من اجنی وقتی
bed zetten bro, dat gaat stil als je koud is. Dat zijn niet. نه Dat zijn bij met. Koud het خوش لب. چیزی لغوی بود ما فقط ایگون به خاطر حتی نه اینجور باید ظلم آدم رو بگن شکایت دیگه وقت بتسر روی تودویی. کوش از تعمیری خیلی داره؟ نه روزلیوت بدل ده. ها؟ روزلیوت. کجا؟ هم داخل این روستا. عنده چی بهم دارم؟ دلار بدل ده الله برن. میدار اوکی. روزای دم خدید قد نه و مزان و بسم نه خواهش و دیگه بتسن. من درسته من نگم میو بسته نبی میگم هفته یه بار دو بار حق داری بیا بسته بیا نه تاش دعوا. بیا بولش فقط دیگه بیا بسته هر دوری بعد کل موچه های پراتوریتی نمیتیل موها باشه باشه. ایون تو سیست دیر به ما چور این واقعی چه زنی دارن امکان پذیر نبی گوشی در ولش بخوام زنگ تو زنم گوشی تو نجرم. ایوه او دای چی ایمانی هیچ وقت گوشی من بیجور بعدش اینترنت نیره خط نیره بعدش مثلا در میادم بعدش من رفتم دنبال کارلش پرنده چیشه این چنون با پاسگاه یه روزات دیست پرنده صبح بیادش داخل دادگاه برا زندان آزادش کن. باش صبح دوباره نرگردی و رئیس پرنده بگویدم دیخم. نه من فقط بس من بیابرم من دیگه چی میگم دی ساعت بیادش شاید تعمیری دارین؟ نه این دشتتونه بچه زیاد برازی خیلی نمی‌زایوتی. برازی گلی دارین باید منین تو ساشو داری هر زمان پیاده چه داریم ما ماشیمون نیخواه آقا نیبریم تو ربطی داریم نه باخم بدلیوت ده. زرای خیلی میتونی برای آریامنه خیلی تو؟ ها آریامیر میخوام باید ایده تا هم بامو چون یه بار گوت خردم یاد یا بردیم شو برد رد سری نوی کوهستان بیلوم چردی دوباره آریامیر نوردی نریم یاد یا همیتونو؟ ها من هر بار رفتم ایده تا هم بامو باید داریم ربطیشان فقط نه ایده تا دوری ایده تا هم داریم برای نزدیک من مت باید برای داخل پاسگاه ایده تا هم پاسگاه یاد آقا از فکر کنیم ما مسافریم. از من فکر ها؟ من مسافر چشم داره برازی آقا داریم میده. نه مکن ایده مکن مکنیم بس مکنیم دست همه نه نیخوام نیخوام ایمان ایمان بنیه دارم. زنیه. ایده تا باید حتما باید مکن ایده باید حتما باید بامو بیان تا پاسگاه من تو قرار کنم داخل ایده تا فقط این پاسگاه است. چه حالی نیو من اصلا ایگون ایدتان نبینم تیپی با من بیار کشمه قیافه شویا آقا اصلا ما خیلی داخل پاسگاه کار داریم. اینه باید بیاندم پاسگاه اینه باید منو ول نکنی ما خواهم باشی زمانی که داره باش. نه آریامیر ایخام ایده تا هم باید بام بیاد هیچ وقت گوته نیخم هیچ وقت گوته نیخم اصلا نیخوام خیلی برای پولو میخوام برم نکن میدم برافو برافو
میدم بسر برای آجام نه تیکه خیلی بیاری نه آجام بده میبرم تو برافو اومد له دقت کن برافو راست بابا دست بابا نظام کرده تا چنا بابا میدم باز کن هی الان تو داخل روسا کار چی نوری نه بابرم روسا هیچ کار آشنا نوری ها خبرش که خاله ما گفت تاسو نه خاله ما گل ایال بتش مولین آخه خیلی شو بخیر نه ولی نمبرمو کوهستان تاسو ایره خانم دارم با تاکسی تا ماخ جرم همین رو منتظری هستیم بریم باکس هم جان سینا بوران باشه ولی هم تاکسی جرم